در هفته سلامت روان قرار داریم، به خصوص که امروز 10 اکتبر روز جهانی سلامت روان هست. موضوعی که بعضی وقت اصلا بهش توجه نمیشه و وقتی حرف از سلامتی میشه بیشتر سلامتی جسمی ما همیشه مطرح است. اما امروز میخوایم درباره این موضوع مهم و حیاتی یا سلامت روان صحبت‌هایی داشته باشیم به مناسبت روز جهانی سلامت روان. به همین مناسبت من به اپسو آمدم. چه جایی بهتر از اینجا که سالها سابقه و تجربه کار در قسمت مشاوره روانی دارند در اپسو، به خصوص دکتر عماد احمدی، روانشناس و مشاور روانی اجتماعی را امروز با خود دارم در این گفتگو. عماد، میخوایم در مورد سلامت روان به صورت عموم صحبت کنیم. مثلا سلامت روان چی هست؟ چرا مهم است؟ خیلی ممنون، متشکر. بیا اول از اینجا شروع بکنیم که خب مهاجرت یک مقوله جهانیه و این اتفاق رو ما الان داریم می‌بینیم تو همه کشورها وجود داره. جایی هم که ما هستیم تو آلمان در واقع این یک مسئله خیلی به قول معروف خیلی در موردش صحبت میکنن تو حالا کامیونیتی‌های مختلف. ولی قبل از اینکه بیایم به خود مسئله مهاجرت بپردازیم خیلی مهمه که در واقع نگاه بکنیم ببینیم قبلش چه اتفاقی میفته، چون تاثیر خیلی زیادی داره روی وضعیت سلامت روان ما تو کشور میزبان که در واقع هستیم. این خیلی مهمه که ما نگاه بکنیم که در واقع انسان‌ها به دلیل حالا شرایط، اتفاقات، مسائل مختلفی مهاجرت میکنن. حالا به صورت کلی ما میتونیم بگیم یا بر اساس اجباریه که وجود داره که میتونه در واقع اتفاقات خیلی سختی باشه که برای افراد بیفته، مثل جنگ، مثل مسائل سیاسی، مثل در واقع مشکلاتی که ممکنه تو اون کشور نظر اقتصادی یا فرهنگی یا اجتماعی وجود داشته باشه، یا بر اساس نیاز افراد باشه که تصمیم میگیرن که مهاجرت بکنن. ولی این خیلی مهمه که بدونیم در واقع ما وقتی مهاجرت میکنیم ما از یک محیطی که حالا شاید خیلی امن نباشه برامون ولی محیط شناخته شده ایه برامون. در واقع من همیشه این مثال رو میزنم که ما برای در واقع مواجهه با مسائل مختلفی که تو زندگیمون اتفاق میفته ما یه کوله پشتی داریم که توش یه سری ابزار داریم برای اینکه بتونیم در واقع مواجه بشیم با مسائلمون. اتفاقی که تو مهاجرت میفته شاید خیلی ساده اگه بخوایم نگاه بکنیم این که اون ابزاری که قبلا تو محیط شناخته شدهمون ازش استفاده میکردیم شاید اون کارایی رو به اون شکل نداشته باشه و در واقع این اتفاق میتونه ریسک و در واقع اون احتمال ابتلا به اختلالات روحی یا مسائلی که در واقع حالا لزوما نه فقط اختلال، نه فقط در واقع مشکلاتی که حالا خیلی جدی ممکنه باشه در سلامت روان، در واقع مشکل برای حل مسائلی که ممکنه ما اینجا نظر روحی پیدا بکنیم رو زیاد بکنه. ولی در کنار این که ما میدونیم که در واقع ریسک ابتلا به اختلالات بالا میره در جامعه مهاجرین نسبت به افرادی که تو اون کشور زندگی میکنن، این هم خیلی مهمه که ما بدونیم افرادی که مهاجرت میکنن لزوما افراد ضعیفی نیستن. خیلی موقع من خودم شگفت زده میشم از توان و تاباوری که ما مهاجرین تو کشور میزبان داریم برای شروع زندگی، برای یعنی اشتیاق و در واقع علاقه‌ای که دوست داریم دوباره زندگیمون رو بسازیم. چون در واقع اگه ما نگاه بکنیم ما سالها تلاش کردیم چیزهایی رو به دست آوردیم تو کشور خودمون که وقتی میایم اینجا اصولا ما خودمون رو مقایسه میکنیم، یعنی سال اول اینجامون رو مقایسه میکنیم با چیزی که شاید 20 سال 30 سال 40 سال ساخته بودیم و در واقع این یک شکاف ایجاد میکنه برای ما. ولی در عین این دونستن این واقعیت که این احتمال برای ما وجود داره که درگیر این مسائل بشیم، یه نکته خیلی مهمه که من دوست دارم حتما اینجا بگم اینه که ما جامعه مهاجرین رو لزوما نباید همیشه با این اسامی یا با این ترم هایی که در واقع داریم تو روانشناسی مثل یک جامعه تروما دیده، یک جامعه افسرده، یعنی خود این مسئله من فکر میکنم میتونه یک عامل باشه که ما نتونیم جلو بریم، به خاطر اینکه وقتی ما این رو با یک لیبلی با جامعه مهاجرین وصل میکنیم خود این مسئله ضعیف کردن اون نقاط قوتیه که ما تو خودمون داریم و قطعا اگر ما بخوایم یکم واقع بینانه نگاه بکنیم همه آدم هایی که اینجا هستن به عنوان مهاجر حتما تو این فکر هستن که چیزی رو تغییر بدن تو زندگیشون، دنبال این هستن که جریانی بسازن که توش بتونن رشد بکنن نظر فردی، از نظر اجتماعی. و این خیلی مهمه که ما استفاده کردن از واژه ها
رو یاد بگیریم و لزوما دائما از واژه تروما استفاده نکنیم. شاید اگر بتونیم استفاده کنیم از این لغت که افرادی که شاید اتفاقات سختی رو پشت سر گذاشتن، چون هر اتفاق سختی لزوما فرد رو آسیب پذیر به شکل اختلال برای مشکلات روانی نمیکنه. این خیلی مهمه که اینو در موردش یه مقداری در واقع هم آگاه سازی بکنیم، هم در موردش حرف بزنیم. خیلی تشکر. سازمان جهانی صحت گزارش نشر کرده که در اون نشان داده میشه که میلیون ها نفر در سراسر جهان با اختلالات روانی دست و پنجه نرم میکنن. به خصوص از شایع‌ترین از اونها از افسردگی و اضطراب نام برده. خودت هم در صحبت‌هایش به اونها اشاره داشتی. معمولا افسردگی و اضطراب در بیشتر از جوامع، مخصوصا حتی گفته شده در جوامع پیشرفته‌تر بیشتر هم دیده شده. که حالا مهاجرین هم معمولا جزء جوامع پیشرفته‌تر هستن، معمولا از کشورهای در حال انکشاف به کشورهای پیشرفته‌تر مهاجرت میکنن. در این چرخه بین جنگ بین سنت و فرهنگی و آمدن از کشور خودتان و خود مطابقت دادن با یک کشور پیشرفته و زندگی ماشینی روزمره، مهاجرین معمولاً چه چیزای بیشتر اونا رو اذیت میکنه، چیزای بیشتر به اینا فشار میاره تا بیشتر از آدمای بومی اون کشورها با مشکلات و اختلالات روانی دست و پنجه نرم. آره خیلی درسته چیزی که داری میگی. ما مثلا بر اساس مطالعاتی که تو خود آلمان هست میدونیم که ریسک در واقع ابتلا به مسائل روانی شاید تو جامعه مهاجرین حدوداً 3 برابر بیشتر از افرادی که تو اون کشور زندگی میکنن و اختلالات در واقع PTSD یا اختلالات استرس پس از حادثه تا 7 برابر میتونه بالاتر باشه ریسک ابتلا بهش. ببین در کل وقتی نگاه میکنیم بیا اینجوری نگاه بکنیم که در صورت افرادی که مهاجرت میکنن یک اتفاقی باعث میشه که این تصمیم رو بگیرن که این کار رو بکنن و لزوما ما همیشه هم آماده نیستیم برای این. یعنی در واقع ما چیزهایی رو من به عنوان یک آدم تو کشور خودم احتمالاً مثلا مغازه‌ای دارم، یه شغلی رو دارم، یک جایگاه اجتماعی، یک جایگاه اجتماعی دارم، یه جایگاهی تو خانواده خودم دارم و در واقع وقتی که ما مهاجرت میکنیم ما تمام این منابع، تمام این باورها، تمام این توانایی هایی که ما داریم رو به نوعی پشت سر میذاریم و احتمالاً با دست خالی تری به نسبت افرادی که اینجا زندگی میکنن به توی کشور شروع میکنیم این کار رو کردن و این خودش میتونه در واقع شروع اون لرزش هایی باشه که تو ما اتفاق میفته. چون علاوه بر این که ما نیاز داریم که دوباره اون نقش ها، اون توانایی ها، اون جایگاهی که ما از نظر اجتماعی، از نظر خانوادگی و همینطور نگاهی که ما خودمون به عنوان یک انسان به خودمون داریم، مخصوصا بحران هویتی شدیدی یعنی در واقع ما تو این 3 تا لایه میتونیم نگاه بکنیم که چیزهایی رو از دست میدیم و باید تلاش بکنیم که چیزهای جدیدی رو به دست بیاریم و در کنار این، یعنی در واقع در کنار این بحران‌های کوچیکی که ما تومون اتفاق میفته ما نیاز داریم که چیزهای جدیدی هم یاد بگیریم. ما باید زبان رو یاد بگیریم که مسئله خیلی بزرگیه، ولی کوچیک‌تر هم نگاه بکنیم ما خیلی چیزهای ساده رو باید دوباره از اول یاد بگیریم. باید یاد بگیریم حتی چجوری خرید بکنیم، چجوری نونوایی بریم، کجا باید احتیاجات اولیه‌مون رو برآورده کنیم. یعنی در واقع چیز زیادی که ما تو جامعه مهاجرین می‌بینیم اینی که شاید منابع وجود داشته باشه ولی دسترسی به این منابع و اینکه ما چجوری در واقع میخوایم این منابع رو پیدا بکنیم و ازش استفاده بکنیم اشکال پیدا میکنه و اون بخشش میتونه به دلیل این باشه که ما شاید استرس باعث بشه که خواب خوبی نداشته باشیم، استرس باعث بشه که ما تعارضات خانوادگیمون بالا بره، افسردگی ممکنه باعث بشه که ما شدت احساس تنهایی بکنیم. یعنی در واقع ترکیب چیزی که ما در درون خودمون حس میکنیم در مواجهه با جامعه میزبان میتونه در واقع ما رو تو مسیرهای قرار بده که احساس بکنیم که نیاز به کمک داریم. معمولا هم تجربه هم شده از تجربه نزدیکترین افراد خودم، حتی شخص خودم اگر صحبت بکنیم، معمولا وقتی وارد یک اجتماع میشیم و یکم احساس ناتوانی میکنیم، نمیتونیم همسان باشیم با افراد بومی اون جامعه، احساس ناتوانی به ما افسردگی و
احساس ناتوانی دست میده، این افسردگی باعث میشه که ما خب نتونیم این ناتوانی خود تقویت بکنیم. دقیقاً تبدیل میشه به یک چرخه. ما کاری انجام نمیدیم چون نمیتونیم کاری انجام بدیم، افسرده میشیم، بعدش هم چون افسرده میشیم دیگه نمیتونیم کاری انجام بدیم. از کجای اینجا باید شروع کرد؟ از کجای این چرخه بالاخره باید استاپ کرد؟ چه کمکی میشه به همچین افرادی کرد؟ ببین خیلی مسئله مهمیه ماجرای کمک گرفتن. من قبل از اینکه بخوام حالا در مورد تو حوزه سلامت روان و کمک گرفتن، خب ما خیلی اینو میشنویم که وقتی که احساس میکنیم مشکل داریم باید به مشاور روانشناس مراجعه بکنیم. خب این اصل اولیه که ما میدونیم، ولی ببین مهمتر از در واقع این ماجرا باید نگاه بکنیم ببینیم چه موانعی وجود داره که ما به روانشناس و مشاور مراجعه نمی کنیم. این خیلی مهمه که این رو در واقع نگاه بکنیم. همونجوری یکی از عواملی که گفتم این بود که خب ممکنه یه سری خدمات و در واقع منابع وجود داشته باشه ولی ما ندونیم چجوری بهش دسترسی به اونا شاید برای خیلی آسون نباشه، مخصوصا در آلمان به صورت چون دقیقاً مسئله‌ای که داریم اینه که ما شاید تو کشور خودمون به دلیل آدم‌هایی که میشناختیم در واقع نوع در واقع نگاهمون و دسترسی به منابعمون خیلی متفاوت بود با چیزی که اینجا میفته و خیلی مسیر روتینیه برامون، خیلی راه میفته. خصوص مسئله زبان بسیار اهمیت داره. ولی در واقع یه چیز دیگه‌ای هم که خیلی مهمه، حالا من فکر می‌کنم فقط هم مربوط به حالا جامعه‌ای که فارسی دری زبان نیست، مسئله کلی جهانیه. توی یه سری جوامع کمتره، توی یه سری جوامع بیشتره. مسئله در واقع اون حس بد یا اون انگ یا اون استیگمایی که در مورد مسائل کمک گرفتن در حوزه سلامت روان وجود داره. یعنی خیلی از آدم‌ها به دلیل اون احساس بدی که پیدا می‌کنن نسبت به اینکه اگر من الان برم پیش روانشناس اطرافیانم چی میگن، خانواده‌ام چی میگه، همسرم چی میگه، همسایه‌ام چی میگه. چون در واقع ما همیشه اینو تو پس ذهنمون داشته بودیم افرادی که به روانشناس مراجعه میکنن احتمالاً دچار یه سری مشکلات عجیب و غریبی هستن، ولی در واقع اینجوری نیست. ما در تمام زندگیمون نیاز داریم که در یک محیط امن شنیده بشیم و این شنیده شدن توسط یک فردی که در واقع آموزش دیده تو این حوزه، کسی که در واقع اون مسیر رو شاید خودش هم طی کرده باشه، علاوه بر اون شاید بدون نظر علمی که چجوری میشه کمک کرد، میتونه شروع تغییر باشه برای ما، شروع مسیر شفا باشه. ولی این هم هست که تنها مسیر برای گرفتن کمک لزوما فقط روانشناس و مشاور نیست. در درجه اول ما نیاز داریم چیزهایی رو در خودمون تغییر بدیم، یعنی در مرحله اول تغییر از خود ما شروع میشه. ولی فکر نمی‌کنی حتی که باید متوجه همین بشیم که چه چیزایی رو باید از خودمون تغییر بدیم؟ دقیقا. گاهی از همینجا نیاز به کمک به مشاوره دقیقاً همین مسئله، یعنی اینکه ما در واقع بخوایم کمک بگیریم شروعش در درون خود ما اتفاق میفته. یعنی ما بدونیم که من میتونم و نیاز دارم الان این کمک رو دریافت بکنم. حالا این کمک یه کمک حرفه‌ای میتونه باشه که قطعاً ما توصیه میکنیم، ولی میتونه در واقع کمک‌های دیگه‌ای هم باشه که در واقع وجود داره اینجا. خیلی خوبه که اینها رو هم در واقع لحاظ بکنیم. باز خود هم یک دید روانشناختی داره. از خودت خیلی دوست دارم بشنوم. برای خود هم یک گفتگو است برای بینندهایی که ما رو میبینن از شبکه‌های اجتماعی مختلف و هم بیشتر جنبه اطلاعاتی برای فرد خودم داره. چرا ما مسئله وقتی میگیم سلامت روان یعنی اختلالات روانی به عنوان یک بیماری نمیخوایم اون رو بشناسیم؟ تا که بیماری های جسمی، ما اگر سرم درد کنه، دستم درد کنه، شاید برام عادی باشه که حتی صحبت کنم در موردش یا پیش دکتر برم. اما اگر روانم افکار است، روانم مشکل داره که میتونه منجر بشه حتی مشکلات روانی و مشکلات جسمی، چرا او رو به عنوان بیماری نمیتونم قبول کنم و حتی اطرافیانم شاید از من نپذیرن به عنوان یا بعض وقت حتی تمسخر بکنن؟ خب ببین دقیقاً همین مسئله هست دیگه. ما همیشه باید نگاه بکنیم ببینیم چه پیشینه‌ای داریم. یعنی تحلیل مسائل به این شکل قطعاً نیازمند اینه که ما نگاه بکنیم ببینیم چه پیشینه‌ای در مورد این موضوع وجود داره، تو جامعه ما چجوری به این موضوع نگاه میکردن، تو خانواده ما چجوری بهش نگاه میکردن و در واقع چیزی که در درون ما وجود داره برآیندیه که ما از محیط اطرافمون در گذشته گرفتیم. ما یه اصطلاحی داریم تو روانشناسی میگیم افسردگی مثل سرماخوردگی
یعنی انقدر مسئله شایعیه مثل سرماخوردگی بهش میشه نگاه کرد. ولی خب اصولا یک طیفی وجود داره، یعنی در مسائل مربوط به این نیست که ما همیشه نگاه بکنیم بگیم که خب همه آدم‌هایی که احساس میکنن مودشون اومده پایین یا مشکل خواب پیدا کردن یا مشکل ارتباطی پیدا کردن لزوما همه این آدم‌ها افسردن. این خیلی مسئله مهمیه که در واقع ما بتونیم این رو هم نگاه بکنیم که ممکنه درجاتی رو در واقع ما از اختلالات خلقی داشته باشیم، از مسائلی داشته باشیم توی خودمون که در واقع نیازمند گرفتن حمایت و کمک حرفه‌ای هست، ولی لزوما شاید یک بیماری یا یه اختلال روانی به اون شکلی که در واقع توی تکست بوک های علمی هست شاید به اون شکل نباشه. ولی این خیلی مهمه که در واقع ما بدونیم همیشه در موقع مسائل روانی ما یک طیف داریم، یه طیفی داریم که در واقع اتفاق برامون میفته و خیلی مهمه که دنبال این نباشیم که دائما این رو به شکل آسیب شناسی نگاه بکنیم که این یک اختلالیه که به این اسم وجود داره و دقیقاً جاییه که ما میتونیم روش مانور بکنیم اینه که وقتی ما یک کمک حرفه‌ای میگیریم خیلی مسیر برامون بازتر میشه. یعنی خیلی شاید بهتر اینو بفهمیم که اگر من الان مسئله خواب دارم، این مسئله خواب من مربوط میشه به مسائلی که دارم روزمره اینو درگیرم باهاش. شاید یک اختلال روانی به اون شکل نباشه، شاید مسائل دیگه‌ای باشه که مربوط به زندگی الان من باشه، مربوط به تغییریه که تو زندگی من اتفاق افتاده، مربوط به همون مهارت‌هاییه که شاید باید یه مقداری صیقل بخوره و تقریبا شکلش یه مقدار عوض بشه. خیلی خوبه که در واقع این رو کمک حرفه‌ای میتونه این مسیر رو خیلی سریعتر و خیلی شفافتر برای ما باز بکنه. اما بزرگترین مشکلی هم که ما در جامعه آلمانی که ما خودت زندگی میکنیم کار میکنیم اگر صحبت بکنیم مسئله مشکل دسترسی به خدمات حرفه‌ای است. ما کلا صحبت کردیم که باید کمک بگیرین در مراحلی هست که واقعا فرد نیاز به کمک داره وگرنه بیشتر در اون چرخه اضطراب و افسردگی یا اختلالات روانی خودش غرق خواهد شد. اما متاسفانه ما میشنویم بارها و بارها نه تنها به جامعه مهاجرین بلکه به خود بومیان این کشور هم دسترسی به خدمات روان درمانی و مشاوره روانی بسیار سخت است، امکانات بسیار پایین، متقاضیان بسیار بالا و ارائه‌دهندگان این خدمات بسیار محدود و کم. اما بازم خوشبختانه شما در اپسو سالهاست در این بخش کار میکنین. چگونه میشه که به صورت بهینه یا درست‌تر و هدفمندتر از خدمات استفاده بکنیم و خود شما در اپسو دقیقاً در این درس چه خدماتی ارائه میدین؟ فکر می‌کنین کافی است یا نه هنوزم باید خدمات بیشتر و بیشتر ارائه کنیم؟ من فکر می‌کنم همیشه ما باید تلاشمون رو بکنیم که خدماتمون رو در واقع گسترش بدیم، ولی من خاص در مورد مؤسسه ایپسو صحبت میکنم چون اینجا کار میکنم، ولی خب ما میدونیم که منابع زیادی وجود داره، ولی همون جوری که خودت هم گفتی دسترسی به خدمات سلامت روان باز هم میگم نه فقط توی آلمان، همه جای دنیا خدماتی که در واقع مشکله، یعنی برای خود افرادی هم که سالها ممکنه توی نوبت قرار بگیرن. ولی خب یه اتفاق خیلی مهم و خوبی که افتاده توی ایپسو اینه که در واقع ما به جز اون خدمات در واقع مشاوره‌ای حضوری که توی برلین، ارفورت و هامبورگ داریم، ما تقریبا یک اپلیکیشنی رو طراحی کردیم، یه اپلیکیشنی که برای مشاوره روانی اجتماعی خدماتی رو ارائه میده به زبان‌های مختلف. حالا در مورد جامعه که ما باهاش کار میکنیم، فارسی، دری زبان، همینطور پشتو، خب خیلی فکر میکنم خیلی امکان مناسبی باشه از این لحاظ که افرادی که در واقع به عنوان مشاور توی ایپسو کار میکنن افرادی هستند که آموزش دیدن و خب ما مسئله زبان رو به نوعی اینجا حل کردیم که من فکر میکنم عامل خیلی مهمیه. یعنی یکی از عواملیه که افراد رو نگه میداره برای اینکه کمک نخوان بگیرن، چون میگن حالا من قراره برم پیش یک آدمی که قراره به یه زبان دیگه‌ای باشه، مترجم اگه قرار وجود داشته باشه، خود اون مترجم ممکنه از اون افرادی باشه که تو اون شهر ما بشناسیم یا از خانواده‌مون یا از شهر ما اومده باشه، اینکه بخوایم در مورد مسائل شخصیمون حرف بزنیم یه مقدار مشکله و لزوما هم این که ما این زبان رو صحبت میکنیم یا اون فرهنگ رو میشناسیم به این معنی نیست که ما بهتر میتونیم کمک کنیم. نه، ما هنوز هم خیلی کنجکاویم که بدونیم چه اتفاقی داره میفته. یعنی این خیلی مهمه که ما اون تاریخچه رو، اون پیشینه رو داریم
زبان رو میشناسیم، آموزش دیدیم و این ترکیب به نظر من ترکیبیه که میتونه خیلی کمک کننده باشه و ما در هر صورت توی این اپلیکیشن سبا که طراحی کردیم، علاوه بر این که فرد میتونه جلسات آنلاین با ما در واقع داشته باشه به صورت آنلاین، میتونه در واقع یک مسیری رو هم در واقع توی خود اپلیکیشن طی بکنه که اون هم بهش کمک میکنه که خودش در واقع روی مسائلی که داره به صورت شخصی کار بکنه. من فکر میکنم ترکیب در واقع این مسیری رو که توی اپلیکیشن انجام میدیم با داشتن مشاوره میتونه یه ترکیب خیلی موفق باشه. برای همین یکی از خدماتی که ما در واقع توی ایپسو ارائه میدیم این اپلیکیشن سبا. حالا کارهای دیگه هم هست مثل کارهای مربوط به گروه درمانی و اینها که به نظرم خیلی خوبه که اینها هم در واقع اگر دوستان علاقه‌مند هستن میتونن وبسایت ما رو چک بکنن و با ما در تماس باشن. خیلی تشکر دکتر عماد. تشکر از شما هم که بیننده بودین. گفتگوهای بعدی ما را دنبال کنیم. موضوع خیلی داغی که همه شما منتظرش هستین تنهایی است. در برنامه بعد با عماد ما را دنبال کنین در سوشال میدیای اپسو، چه در یوتیوب چه در اینستاگرام. فعلا ما را بیننده باشیم با صحبت‌های داغ روانشناسی و رواندرمانی. تشکر از همه شما.